بگیر. آب شد، بگیر دیگه. اول از همه بگو واسه چی لیاقت منو نداری آخه؟ این سوالو از یکی دیگه بپرس. خودش بهت میگه. میخوام از زبون خودت بشنوم. چی بگم؟ نمیبینی کجام؟ خب مگه کل زندگی تو اینجوری میمونی؟ ممکن از این بدترم بشه. ببین، من عاشق ارادت، هوشت و تلاشت هستم. دوست ندارم از این حرفای ناامید کننده از دهنت در بیاد. از خودم که نمیگم. حقیقت بابام برامون چیزی به جز یه باغ زردالو نذاشته. من و مامانم به بدبختی شکم خودمون رو باش سیر میکنیم. منم چطوری دارم تو این شهر جون میکنم؟ خودت همه رو میدونی. کی اوضاع شهر به هم بخوره و برگردم روستام معلوم نیست. تو حداقل تو زندگیت یه باغ کوچیک و یه مادر تنی داری، ولی بابای من همونم نداشته جمال. اما امروز ببین چه جایگاهی داری. هوری، به جز اراده، تلاش و هوش یه چیز دیگه هم لازمه، وگرنه همش بیفایده است. تو فکر میکنی که شانس نداری نه؟ اینو زمان میگه. زمانش رسیده جمال. ببین من اینجا پیش تو هم. هوری، من دارم شانس خودمو میگم. منظورم لطف و دلسوزی بقیه نیست. میدونی چیه؟ ازت متنفرم. هوری، این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.